بی تو درمانده و بی پناه، چگونه از من که پاره ای از وجود تو هستم گذشتی مادر؟ من درمانده ی شب گناه، من سرگشته یک اشتباه. وای اگر دست فرشته ی رحمت خدا دستم نمی گرفت مادر. شبانه روزی چه از نظر تعلیم و تربیت، چه از نظر تغذیه و تفریحات مختلف در بهترین شرایط زندگی میکنن. با وجودی که من و همکارام 24 ساعت زندگیمون در شبانه روزی میگذره و نهایت محبت رو به بچه ها میکنیم، باز با یه مشکل بزرگ روبرو هستیم. درست. و اونم کمبود محبت مادریه که همشون رو رنج میده. گاهی اتفاق میفته که من در برابر احساسات اونو درمونده میشم و نمیدونم چطور باهاشون رفتار کنم. مادر! چیه جونم؟ فرشته! فرشته بگو دیگه، بگو تو خودت بگو. مادر، من و فرشته با هم شرط بستیم روز مادر کیه؟ روز مادر؟ میخوای چی کنی عزیزم؟ آخه میخوام یه دستگل بزرگ براتون درست کنم. دوتون متشکرم. شما خودتون برام گل هستی. خانم ببخشین، شما رو پای تلفن بسیارم. با اجازه. خواهش میکنم. هیچ خوشم نیومد. چرا به مادر گفتی؟ مگه آدم به کسی هدیه میده بهش میگه؟ پاک آبرومونو بردی. ببینم دختر کوچولو، شما مادرتونو خیلی دوست دارید. بله، تمام بچه‌ها دوستش دارن. اون مادر هممونه. چرا توجه نمیکنید؟ آخه جمعیت خیریه در مورد سرنوشت طفلی که آینده ساز اجتماع ماست بی نهایت توجه داریم. ما هیچ الزامی نداریم بچه هایی رو که در بهترین شرایط ممکنه، چه از نظر تحصیل و چه از نظر تعلیم و تربیت صحیح زندگی می کنن، به خونواده هایی بدیم که فاقد شرایط نگهداری بچه باشن. بهتر تشریف بیارین اینجا حضورم صحبت کنیم. مرحمتتون زیاد. ببخشید، شما چند سال ازدواج کردید؟ تقریبا 6 سال. این قانون و مقررات حمایت از کودکانه، مطالعه بفرمایید و خودتون ببینید تا چه حدود وضعیتون مخالفت می‌کنه. خیلی متشکرم. چی شده تو پلی جون؟ سوسن نمی‌ذاره تو بازی کنم. خان فردا امتحان داره، کتابش ول کرده و رفته دنبال تو بازی. ببین عزیزم، این هیچ کار خوبی نیست که آدم حرف خواهر بزرگترشو گوش نکنه. زود برو ازش معذرت بخوا، درساتم بخوا. کاش مامان. بیا اینم یه شکلات توپلی مثل خودت. برو عزیز دلم. سلام خانم. سلام. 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 سلام خوشگل من، میخوای بری خونه؟ بله. حقیقتشو بخواین، بچه های اینجا همشون برامون عزیزن. چطوری بگم، دوریشون برامون مشکله. به خاطر همینه که ازتون خواهش میکنم کمال محبت رو در حقش بکنی. البته خانم، ناهید دیگه در واقع اولاد ماست. خواهش میکنم هفته یکی دو بار بیارینش اینجا دوستاشو ببینه، چون این تغییر محیط یک کمی برای بچه ها مشکله. چشم. با اجازه. خواهش میکنم به سلامت برید، چون مامان و بابا رو اذیت نکنی. لطفتون زیاد. به سلامت. خب مطالعه فرمودی؟ بله متشکرم.
خدافز ناهید جون، دیگه پیش ما نمیان؟ چرا دخترم، هفته یه روز ناهیدو میارمش پیشتون. شما هم میتونی بیای خونه ما با ناهید بازی کنی؟ خانم به مامان منم میگی بیاد منو ببره. چشم، حتما بهش میگم. بچه ها به مامان منم میگه که فردا بیاد منو ببره. خب بچه ها جون، خداحافظ. خداحافظ ناهید جون. مامانو باباش اومدن و بردنش. مامان تو چی؟ مامان چی نبود دفته که داشت میرفت خودش به من گفت که میرفت. تو خانده که مامان نداری؟ ندارم، این عکس مامان منه، خودش گفتش میاد منو با خودش میبره. اون دفته تو جشن به هم داد. اون سیاهی که تو جشن کرده من لق میزد باباته؟ بابا یادم سیاه باشه بده نه؟ خب سیاه باشه، اون که منو دوست داره. قربونشم میرم، خوشگلترین بابای تمام دنیاست. بچه ها نماییم، با دیگه این تو سالو من خواهش میکنم. در سب کنی تو خارش نکن، به هیچ عنوان پذیرفته نمیشه. ور معطلی تو خارش کن با موچ. یا بکی الهی قربونت برم یه کاری بکن، الان حاجی مشمش میاد. حاجی مشمش دیگه چیه؟ یاد بیداد خواستگار حاجی آقا بسم خواستگار پیدا کرد. خب الحمدلله بخت تو باز شد، خیال منم راحت شد.
حاجی نشمش میاد اینجا، ازش پذیرایی کن تا منم بیام اینجا. با خدا مرگم بده. نوازن ها بنوازن. تو مشکلش کن تا من برم کارومه بکنم. بگم تو گلده دیگه منو ببری. پس چی شد؟ باش عزیزم میبرم. جشن قبلی بهم داده بودی و هنوز دارمش، یادت میاد؟ پشتشم برام نوشته بودی. آره جونم. کشمش، فرزند مرحوم حاجی کشمش. حاجی آقا، این حاجی مشمش پسر کشمش سبز یا کشمش سبز؟ کشمش سبز، در ذهن دختر من کنیز حاجی آقا مشمش. اختیار دیگه ما بارک ایشانا. ایشانا به پای هم دیگه پیر بشه. ببینم پوشمان خانم، به بنده وکالت میدهید که شما رو به عقد ازدواج دائم آقای حاجی مشمش. آه چه داری مزخرف میگی؟ مگه تو عاقدی پسر؟ نخیر بنده قرد قردم. مبارکه، بس دستشونه بزن تو دست هم دیگه. بله جانم، دستشو باید بذارید توی دست داماد. این شد یه حرفی، دست من بذارم تو دست داماد. اینه تو دست داماد، بگو مبارکه. مامانی واقعا بانمکه. نه اون رفت، نه بابا چی کار داری میکنی؟ باید دستشو بذارید دست داماد. حق با جناب عروس، من باید دستشو بذارم تو دست اون آقای اینکوره دوله. اون دست نشو سر بده من. اینم دست خانم عروس، انشالله کوف. چه خبرتونه؟ بچه های عزیز من، این کار اصلا خوب نیست. ممکنه بخوره این زمین، دست و پاتون زخمی بشه. مریم، دختر قشنگ خودم، اون چیزی رو که پشتت قایم کردی بده ببینم. یه دختر خوب چی رو از مادرش قایم نمی کنه؟ این عکس رو خیلی دوست داری؟ بله خانم، عکس مامان جونمه. فردا میاد منو با خودش میبره. بیا دخترم، ببر یه جایی قایمش کن. خب؟ چشم. خب، حالا برین سر جاهاتون بخوابید. بسیرینم. شب بخیر بچه های عزیزم. شب بخیر. مریم فکر میکنه آذر مادر واقعیشه. یه خورده بیشتر ازش مراقبت کن، اون خیلی حساسه. مطمئن باشین خانم، مواظبش هستم. دعاتونه بخونین تا خوابای خوب ببینین. کی اومدی؟ همین الان. این دفعه مسافرتت خیلی طول کشه. دلم واسه یه ذره شده بود. از فرودگاه یه سره اومدم. بذار لباسم عوض کنم. باشه. عزیزم، امشب افتخار بده شام در خدمتت باشم، چون خیلی حرفای جدی دارم که باید بزنم. اوه، نفهمیدم ما از کی اینقدر رسمی شدی. از همین امشب. میخوام رسما از شما خواستگاری کنم. اطاعت قربان. یا
یاغو کش میده نگاه کن چیه؟ چته؟ یاغو چرا منقلبی؟ متقلب؟ متقلب خودتی ده نگاه کن نه متقلب منقلب یعنی ناراحت راحت؟ چجوره راحت بشم؟ ای کریم برادر یاغود از دستت رفت چرا؟ آقا یه بار گرن بودیم و رفت چی شده؟ اگر نامهربان بودیم آخو چرا؟ یاغودت بیچاره شد آخه چرا حرف بزن؟ یاغود عاشق شده چطوری برات بگم؟ برج کنم به خدمت جنابالی اکتبه عب نداره مرد که نباید گریه کنه اراده داشته باش من که اداره ندارم آه. که نه بابا جون من منظورم اینه که اراده داشته باش تو گفتی برو مام همونطور سوخکی رفتیم جلو دیگه آخه تو که بهش چیزی نگفتی مگه قرار رو بهش چیزی هم بگم من آره جونم برو جلو پیشش دانو بزن دامنشو بگیر بگو اوه عشق من عزیز من صبر کنم تو اینا رو با منی؟ نه بابا من دارم به تو میگم که تو هم به اون بگی چرا شلوار منه میکشی پایین؟ به من که بعد شلوار تو شله برو جلو برو سیخکی به قول خودت برو جلو سیخکی ها؟ من بهت میگم تو هم به اون بگو ببینم چجوری؟ برو جلو سیخکی دیگه ها؟ علاکی دیگه؟ آره سیخکی همین دوغکی دیگه؟ برو جلو سلام خوشگله سلام فرمایشی داشتی؟ آخ جون داره کار من رو به راه میکنه راستشو بخواییم وقتی شما رو دیدم دلم یه جوری شد خب منظور ببخشین به خودم جرأت دادم که شاید بتونم با شما دو تا کلام حرف بزنم همش دو تا کلمه دو تا. خیلی خوب بیا بگو ببینم میدونین من تا کنون زنی زیبایی شما ندیدم راست میگی؟ آره والا داره دروغ میگه مرد چه گردن کلوب نفهمیدم چه سار زمونه ای شده با رفته مثلا کار ماه رو درست کنه ممالی خانم آذر رفت گفت به تو پیغام بدم که شب منتظرش نشی نمیاد با حمید خان رفت گفت دیر وقت برمیگرده خونه بچه ها اومدن کجورو مجورو بخند خوشگل خودم بخند ای جون از قرقای گل بخند قربونتون برم الهی نترسون این کارا رو نکن چیزی مگه من اجنده مگه من لولو خورخورم مگه من دیو دوسر چاردوم هم یه چیزی بالاتر از همه اینا کجورو دروغ میگه منم یه روزی باش خودم آدم حسابی بودم این کله رو میبینید یک خروار موی فرفری روش بود اما از دست این سیسی شده تاوز تاوز چیه شده لگن یعنی کچلم عوض تاوز از وقتی که زن این سیسی شدم کچل شدم به خدا قسم قربون همه شما ها برم الهی نران یک شروع بازی تو بذار کنار اینجا جایی این حرفا نیست خود مؤدب باش مؤدب چجوری مؤدب مورد نظرتون انتخاب کنین البته بچه نباید یک بار از این محیط و بچه ها دور بشه دلن بهتره فقط شبهای جمعه و تعطیل بچه رو با خودتون ببرین و روز بعدم برش گردونین تا بچه کم کم با شما و محیط خونوادتون خب بشه هر طور که شما دستور بدین بله هر جوری شما بفرمایید خانم ما در خدمت شما ایم خانم اون بچه رو میبینین یه دقیقه پیش که داشتیم میومدیم دیدمش یه مهرش به دلم نشست اونجاست بفرمایید کدوم؟ اونی که اونجا تنها نشسته
مریم رو میگی؟ اسمش مریمه. چه خوب. باید بگم که والا مریم بچه خیلی حساسیه، خیلی مشکل میشه با اینجور بچه ها کنار اومد. جور که اون بخواد من حاضرم باهاش رفتار کنم. چقدر مامانی این بچه خانم، اون دیگه جای اولاده باش. متشکرم، مرسی، فوق العاده متشکرم. نگاه کن چه نازه، گردنش به سپازه. قربونش برم الهی. فرمایشی بود خانم. مریم رفته نهار خوری، بیارینش دفت. میخوان ببرنه؟ بله بری، میخوایم ببرینه. شما الان میتونین مریم رو ببرین، اما فردا یا پس فردا که مریم رو بر میگردونین، اگه ازتون ناراحتی داشته باشه باید یه بچه دیگه انتخاب کنین. مریم برو دفتر، مامانت اومده. دختر خوشگلم برم. بیا جلو مریم جون، بیا جلو، با مامان و پاپا آشنا شو. خانم اون مامان من نیست. چرا دخترم، این آقا و خانم واقعا تو رو دوست دارن، شایدم بیشتر از من، مثل دختر خودش. آخه خانم من، ببین عزیزم، دختر خوبی مثل تو نباید دعوت اونا رو رد بکنه، درسته؟ بله خانم. بله کلا دختر خوبم، دلم میخواد مثل یه دختر خوب دست مامانتو بگیری و امشب بری پیش مامانت، فردا دوباره برمیگردی پیش خودمون. برو عزیزم. پیش منو نگاه کن، بابا رو نگاه کن، بابا رو ببین، نگاه کن بابا رو، نگاه کن کله کچله من نمیبینی. خوشگل کوچولوی خودم، الهی که مادر فدات بشه. بوشی فدات بشه. آقا بوشه رو ببین، آقا بوشه رو ببین، آقا بوشه تو تا بوشه کچیک میشه، بزرگ میشه، ببینی نگاه کن. بچه دارم مریم رو میبرم. بار الله شکرت. من از اتاق کنم. ببین ممحل، نمیخواد کتمان کنی، من و تو همدیگر رو خوب میشناسیم. تو این دنیای شلوغ که هیچ کس به فکر دیگری نیست، یه زن تنها مثل من چی کار میتونه بکنه؟ شوهرم واسه اینکه بچه دار نمیشدم منو گذاشت و رفت. تو خودت شاهدی که تو این چند سالی چقدر زرش کشیدم، چقدر با مردم کلنجار رفتم. اگه حمایت و مردونگی تو نبود، خدا میدونه الان کارم به کجا کشیده بود. بالاخره حمید تو زندگیم پیدا شد، با وجودی که میدونه من هیچ وقت بچه دار نمیشم. شکمه پسرم شده این یه دواخونه سیار، هر چی دوا بوده جور از جور شما ریختیم تو شکمه، آخرش هم معلوم شد که عیب از خانومه.
حالا رفتن یه بچه امانت بیارن. امانت؟ مگه میشه؟ چرا نمیشه جونم؟ واه اونها اومد قربونت برم من ما الهی که فدات بشم الهی که قربونت برم ننت کادر مادر یه نامه واسد آوردم مثل یه دستی یه گل که بشه فرزند اسکر آقای گل بلبل سنبول اونه هایی دودیش نکن دودیش نکن چرا داری دود بود را میندازی مادر جون بچه رو دودیش کردی ماهی دودیش کردی نکنم چی یه نکنم چی بده من اسفند دونه دونه اسکر خودش میدونه که بچه تهرونه مال الله بیدی یه قربون خود بالا خوبه خوبه من بچه نایی بردم که شما باشین قربون صدقش بریم برو که نبینم نفهمیدم نفهمیدم خودت نمیتونی بذار چش داره بچه دیگه رو ببینی من نمیتونم بذار اما جون نمیخواد دعوا کنی من میزام خودم میزام دو قلوم میزام آخه من از این گول تشنقا بچه میخوام چیکار کنم خواهیم گول تشنقا دیگه کیه؟ به من میگن از خانقای گل بلبل سنبول تاره خدا داری خاطر نروز که زبونی داره برده به من میگه خاطر نروز آره بس کنیم مادر چیزی دارم بسی جونم من آبرو دارم من آبرو دارم قاطر منم جد آبادم قاطر اصلا قاطر پدرم جد آبادم قاطر منم ده نکنم چی ده نکنیم چی ده یه کاری نکنیم سرمو بگوبم به دیوار این بچه یتیم بشه بی پدر بشه به جهنم که سر داغون شد من باید به این سرچه حالی کنم آخه من از تو بچه من میمیرم این کاری نکنم خدا نه ببین سیسی جان من جفتک میدازم خب نشنخته خوبه که معروفه خودت یه جد خب الحمدلله مورد من از دستش راحت بابان چه کردی همچین تو قاتلی تو مادر منو کشتی تو آدم کشی از دست تو شکایت میکنم حالا دیگه راستاسی الان دیوونه میشم خودمو نابود میکنم خونمو میندازم گردن تو مامان مامانم از دستم رفت چرا وایستدی گلاب بیارید کاغل بیارید آب بیارید مامان از دستم رفت حالا مامان به جهنم خودم دارم الان از دست میرم بگی منو خانم کوچی خانم بالا خانم پایین بگی منو اینم هنر خانمه تا دری به تخته میخوره خانم قش میکنه منم این هنر رو دارم منطقه کسی درم نمیدونه ایفا بچه کجا مریم به من آب برسونی مردی که عوضی بلا شده چه من از سرت اومده بچه گم شده مریم نیست آره نیست مریم کوچولوی من کجا رفتی؟ از قرقای گلو تنها نذار نذار تو سرم بد مصب تو از بد زدی تو سرم نه مو مونده تو سرم نه غیرت مونده به وجودم خاک بر سرم بچه گم شده اون چطا چیره من از کلک میکنم دست این زن از قرقای گل بلبل سنبول یه خود غیرت داشته باش نه ترس با هر کسی مثل خودش معامله کن دنبال ما میاد نکنه خونتونو گم کردی خیلی بد شد میدونی منزلتون کجاست پس چجوری خونتونو پیدا کنی این چی؟ عکس مامانمه این که عکس آذره من میشناسمش تو کاباره پرندک برنامه اجرا میکنه اگه ببرمت اونجا میتونی پیداش کنی؟ بله خانوم اگه منو ببرین اونجا حتما پیداش میکنم چرا همچی میکنم؟ من همچی میکنم؟
یه میکنی به داره من بدبخت برشه که منم سریع بس بیچه بسی که آب روزی رفت این دید سه میزان که زد ما با هشمیه حواستون جمع کنیم من با پدر مادرم صحبت کردم خب چی گفتم؟ موافقت کردم آره مخالفتی نداشتم خانم آذر بفرمایی ما حاضریم نیم ساعت بیشتر طول نمی کشه باشه بیم برای برای اینکه وقت طرف نشه و زودتر به خریدت برسی گوشت به ضرب موزیک باشه باشه بچه ها حاضر یک دو نمیفهمم چی داری میگی؟ مامانمی ببینم گفتی اون مامانه توه؟ آره مامانمه نگاه کن اینم عکسشه پشتشم واسم نوشته صفا جوری بخونی؟ نوشته تقدیم به دخترم مریم ولی من تا حالا تو رو ندیده بودم یعنی پیش مامانت ندیده بودم خب مامانم منو گذاشته شبانه روزی بیا ببینم منو کجوری برم که اینجا خوب نیست بیا میبرم به اتاق خودش مریمی تو اینجا چی کار میکنی؟ با کی اومدی مریمی؟ با خودم آخه چجوری این همه راه تنها اومدی؟ اسخلی من که مثل تو به وفا نیستم ممکسی ها خیال کردی نمیتونم بیام اینجا از تو همونو میشناسی؟ آره میشناسمش این مریمی خودمونه خب تعریف کن ببینم چجوری اینجا رو پیدا کردی ها؟ هیچی داشتم تو خیابون قدم میزدم با یه خانوم آشنا شدم اون شما رو میشناخت نه بذار از اول بگم یه خانوم گنده بود یه آقای کچل اومدن شبانه روزی از من دعوت کردن که برم خونه شون بیا تا بهت بگم چرا همچی میکنی؟ یه دقیقه حوصله کن الان میفهمی چی شده داری چی نگو ببینم یه مهمون برات اومده برو ببینش بازم میتونی به من دروغ بگی؟ زن هرزه کسی چه میگفتی من بچه دار نمیشم مامان که بهش بگو تو مامانی منی بهش بگو من یه بچه بی پدر و مادر نیستم بگو که منو گول زدی بگو که یه بچه داری بچه‌ای که معلوم نیست پدرش کیه حرف دهانتو بفهم و بزن ناکس مامان چنم بهش بگو که مامان منی آره این دختر منه بچه منه دم کن حیفون آفشو بگرن خوردت میکنم اون حتی لیاقت کتک خوردنم نداره عیف از این وقتی که برای تو بی سر و پا تلف کردم حرفشو من این دختر رو میشناسمش مال جمعیت خیلی هست چطوری اومده اینجا؟ نکنه فرار کرده اگه امشب این بچه پیدا نشه میدونین چی میشه؟ از قراغای گل میمیره زودتر امیدوارم که بی شوهر بشن انشالله میشنو بی خدا شلوغ نکنین خواهش میکنم اولاد برای همه پدر مادرها عزیزه حق میدم که اینقدر من الان دارم دق میکنم من الان مردم الان داره با شما حرف میزنه من مردم بله بفرمایین یه دختر 5-6 ساله از شبانه روزوی جمعیت خیریه اومده اینجا بله کابره پرندک کنم پدر و مادرش اونجا ممن خواهش میکنم نظر منو ببرم من از اونو میترسم من ترسیونم من اینجا مگه من میذارم اونو تو رو ببرن بله حتما نگرش میداریم خیلی متشکرم
لعنت بر خودم باد. خدا یا خداوند اسقر و دریا میترسم. چی بود؟ این چی بود؟ من چراغ زد؟ کسی که چراغ زد؟ تو من چراغ زدی؟ چراغ زدی جون ما راست چی بگو؟ اسقر آقا چشمه گرفته؟ من زن ندارم، یه بچه میشتم که گم شده. الان بیوه بیوه میتونم تا آخر عمر نوکری که بکنم. نوکری زنمو میکنم تو چشم خون بشه. من نوکری نمیخوام. بیا من باید بکنم نوکری که پدرت در بیارم اگه این دفعه من چراغ بزنی. برو یه میکانیک پیدا کن. تو چقدر یارده این مرد؟ داده بیداد، من که نمیتونم وسط خیابون برای تو میکانیک بزن. از وقت بده من میکانیک هم اعتصاب کرده. چه خبر؟ جلو چشم رو نگاه کن. تو چه خبر داری دیر بیزنی؟ پیشه قشنگیه نه؟ ببینم دوستش داری؟ آره دوستش دارم. بیا بدش به من. بیا بگیر مال تو. اسمش چیه؟ ملوس. گفتی ملوسه؟ ببینم ممسیه، این پیشی کوچولو مامان نداره؟ نمیدونم، از وقتی که پیداش کردم مامان نداشت. حیفونکی، دلم واسهت میسوزه. اما قصه نخور پیشی جو، خودم مامانت میشم، برات لالایی میگم. میگم چقدر خوب بود اگه همه مامان داشتن، مگه نه ممسیه؟ آره مریم جون، خوب بود. تو هم مامان داری ممسی ها؟ آره، اما نه، من مامان ندارم. تو دیگه گنده شدی، مامان میخوای چی کار؟ مریم چرا همچی میکنی؟ مریم جون مامان اومد، میخوای ببرم پیش مامان؟ آره اینجا چه کار میکنی؟ مامانی؟ مامانی؟ چیه؟ چیه؟ چی شده؟ بیا ببین کی اینجا خوابیده؟ کی کجا خوابیده؟ اینجا اینه هاش. ای وای این انگار مریمه، طفل معصوم. ببین چه راحتم خوابیده، انگار رو دوشک پر قوه. برش دار بیارش تو، مواظب بیارمش تو؟ نشه. آره حتما؟ آره دیگه، هرچی شما بفرمایی سرکار. من نمیفهمم چجوری اینجا رو پیدا کردی. ببند نکنی چشماتو، من هنوز خوابم. خوب که اینطور وقت بازا. خوب شما دوتایی به من کلک زدی. پس بگو چرا مریم تو کابره یه قیبش زد؟ آخه مریم از اون زن شوهر میترسی. الان پدر مادرش و پلیس ناراحت هم دارن دنبالش میگردن. پاشو من خیر کردم، خواهی برو درستش کن. سروان اسلامی افسر نگهبان، بفهمید. مامان جون من ولی تقصیر نداره، من از اون خانم آقا بدم میومد، نمیخواستم برم پیش اونا. مامان جون کار بدی کردم؟ شما ناراحتی همین حالا میرم. نه عزیزم، خیلی هم خوشحالم. آخه چجوری بهت بگم، تو هنوز خیلی کوچولی. خیدونی ببینم شما ها شام خوردی؟ تو هیچی نخوردی؟ من که شکرم داره از گرسنگی قربون میکنم. الهی قربون تو دختر برم من. الان خودم میز رو میچینم. منم کمکت میکنم ممسیا. خب اینم از یومورتم. شاکرتون امسش از رضا گوری نوکره در خوب. نه یک فکری از صبح تا شب کارا، رنج و زحمت، خورد و خوراک خوب، مال کلفت. ای خدا جون شدم دیوونه از کار زحمت این خونه. قربونش برم. خب سرکار خانم اجازه میفرمایید بنده براتون سرو کنم، براتون ماست ترش فرد علا بریزم و شما هم با کمال میل و اشتیاق میده بر... چی کار کردی؟ چیز تو که همه ی لباسم رو خراب کردی، ریختی رو لباسم. چیزم
ببخشید این دستم به اون دستم یه خسته نماشید. بذارید الان برات تمیزش میکنم. تمیزش میکنم و شما مثل یک تیکه ماه شب چرده میشید. بفرمایید. اینطوری نمیشه. بذار یه چیزی واسهش بیارم بپوشه. بله درش بیارید الان وسطو میشورم و تمیزش میکنم و خوشش. نمیدونم چه مزه نامحرم نخت شب رو در جو بکی. آه خیلی عذر میخوام خانم بزرگ ببخشید. یا عزیز من بی مامان جون. بی لباس نمیدونم چه کنم. خانم بزرگ. آفرین دختر خوب. چشمت هم ببند. توم شش دیگه برای چی؟ آها، اشت یه چیزی. بیا عزیزم، اینو بگیر. اینو بگی، چشمتو وا نکنی ها. چند؟ بدم کو، آها. خب، حالا برگرد تا این لباس قشنگو تنت کنم، آه؟ آفرین، این دستم بکن تو آستینی. سلام ممرسی و خسته نباشی. سلامت باشی مرگم خانم. ببینم تو هنوز نخوابیدی؟ نه. اگه گفتی من کیم؟ بذار یه خورده فکر کنم بلکه بشناسمت. تو عزیز مملی. نه اشتباه فکر کردی. پس اجازه بده یه خورده دیگه فکر کنم. ها حالا فهمیدم تو مریم خوشگله ممرسیهی. درسته. ممرسیه خوب بلدی لباس بشوری ها؟ خب معلومه که بلدم، برای اینکه همیشه لباسم خودم مشمورم. بسی کمکت کنم، تو خسته میشی. تو کار نکرده عزیز. بشین مریم جون، بشین یاد بگیر تا بفهمی چطوری لباس بچه ها تو باید بشین. من که بچه ندارم. خب وقتی بزرگ شدی، خانم شدی، خب بچه دار میشی دیگه. وقتی بزرگ شدم، بچه همو هیچ وقت تنها نمیذارم. شبو براشون قصه میگم، همومشون میکنم، لباسوی خوب خوب واسهشون میخرم. میتونی ممرسی ها؟ من بچه همو خیلی دوست دارم. مریم جون نمیخوای بخوابی؟ دیگه خیلی دیر وقت. چه ماما جون خیلی خوابم میاد. خب پس به ممل شب بخیر بگو. شب بخیر ممل سیا. شب بخیر. بای بای. بای بای. شب بخیر. شب بخیر. چی میشه که همچی میشه؟ چطور میشه که چنین میشه و چنون میشه؟ لاستیک ماشین میخونی پنچر میشه؟ یکی نیست اقلن یه چیزی به من بگه که اقلن دلم نسوزه. کسی نیست به من بگه جناب آقای اسقر ترقه. اسقر ترقه کارم برسم. الان میذارم چک و چونه خودم رو له و لورده میکنم، پدر خودم رو در میارم، اون وقت میندازم شیش ما زندان. وایسا بی پدر مادر، وایسا نوکرتم، نوکر پدرتم، نوکر همه کست هستم، ولی من میخوام این پسر رو بکنم. آخه عوض یه پوکان دو هیچ معلوم هست چته هار شدی؟ اونجا رو بگم کن، الهی جونه مرگ بشم، من جونه مرگ بشم، از دست تو یکی رو هست شانگار، خره تو بکن. سی سی جونم، آخه قربون اون چشات برم این جک خرابه. آخه من لاجون بوته مرده، مدن مقبایی چطوری میتونم این شاب مرده رو بچه ها نمیتونی ها؟ باش تمومش کن نوکرتم، تموم بشی جونم راحت. قربون اون بازیوات برم، من تو هرکول منی، تو ترزان منی، منم میمونتم. خب به منم داشتم همینو میگفتم، شاید هم تلفن اتصالی کرده داریم میسوزه. Hey, you know.
زمونه برگشته، همه چی داره عوض میشه. این یکیش دیگه نوبره. چیه سیبیل؟ چی شد؟ با منی؟ گفتی با منی؟ نه خیر با جناب عالی هم بندی. با من؟ بره چی کنم بینام؟ بروز این فیل نه چه اگه دنه بایش کنم نه خیلی ماما، چرا نمیخوای قبول کنی؟ ما نمیتونیم مریم رو نگه داریم. هر کاری یه قانون و مقرراتی داره. منم مریم رو دوست دارم، اما متاسفانه نگهداری اون برای ما عملی نیست. من نمیفهمم تو چرا اینقدر تو این جریان سماجت میکنی ماما. سروان، این مسئله واقعا برای من یه معما شده. آخه این بچه تو این شهر هیچ جا رو بلد نیست، چطوری تونسته بره تو اون کاباره؟ من مطمئنم کسی اونو برده. ببینم این خواننده که فرمودین اسمش آذره؟ شما از کجا اسمشو میدونید؟ این بچه به اون زن علاقه منده، احتمال زیادی داره دوباره برگرده پیش اون زن. 100% مطمئنم که آذر ما رو در جریان میگذاره. به هر صورت ما منتظر اطلاع بعدی شما هستیم. چشم، در اولین فرصت شما رو در جریان خواهم گذاشت. متشکرم. این سهل‌انگاری شما باعث مختل شدن امور داخلی چنین دستگاهی شده. اگر کوچکترین ناراحتی برای مریم ایجاد بشه هر دوتون مسئول هستی. تمام کارکنان بدون استثنا تا پیدا شدن مریم باید در شبانه‌روزی بمونن. امیدوارم که امروز مریم پیدا بشه. در غیر این صورت از رادیو و تلویزیون، پلیس امدادی، شهربانی، از هر منبعی که بتونه در پیدا کردن این بچه به ما یاری کنه باید کمک بگیریم. اگه پیدا نشه نمیدونم اینجا وای نستا. برو یه فکری بکن. اگه بچه خودم گم میشد نمیتونست اینقدر منو ناراحت کنه. ببخشید خانم، چه شرمندگی بنده است. تأسف دردی رو دوا نمی کنه. جون یه بچه در خطری، ما باید در فکر چاره باشیم. خانم مدیر، آمپولم زدن جلو خواهد میکنه. اشتر میشه دلم، بیا یه شکلات خوشمزه بهت بدم که درد آمپول یادت بره. منم میخوام. یه قربونت برم، اینم مال تو. شیرینی زیاد خوب نیست، ناراحتتون میکنه. بیا ببرش بده جای آمپولشو کمپرس کنن. منم کم زدن خوش. میخواستم با مدیر شبانه روزی صحبت کنم. مریم پیش منی. نه خانم، من نمیتونم این کارو بکنم. الانم خیال میکنه من مادرشم. اگه بفهمه من به شما اطلاع دادم خیلی ناراحت میشه. متاسفانه من نمیتونم خودم بیارمش، میترسم متوجه بشه. اگه مرحمت کنین یه نفر رو بفرستین مریم رو ببری خیلی متشکر میشه. پس خواهش میکنم همونجا نگرش داری. خیلی ممنون. خدافظ.
اینجوری تو نمیتونی برنامه اجرا کنی که. چرا؟ مردم از غم دل من که خبر ندارم. صورت سیامو که ببینم میخندم. کشتکی یاهو، این چه کاریه؟ مگه دیوونه شدی؟ آره بارم دیوانت هم اغمشت هم والا آبا چه قلط ها مگه ما در نداری یه ماش واسه علاج بده شب عروجی کم گم شد خاک بر سر سیاست کنن چه قلط ها میکنی مگه تو هم آدمی به خدا قسمم سیاها انسونی در داری اگه زن من بشه من ایشی میشه تو سیه فرزنگی رو میخوام چیکار؟ من یه شوهر خوشگل میخوام آخه شومر کجا گیر میه؟ در سنی خدا به داد اون آدمی برشه که گیری یه زن اطفاری مثل تو بیفته من یه شوهر میخوام هیکلش مثل سهراب یل باشه ببینم فقط هیکله؟ موهاش مثل یال اسب باشه آره میخواد مثل اسم عربی باشه ابرو کمون رستم چشم مثل چشم اخ جون دماغ و دندون لب و سر و سینه دیگه نرو پایین ابروم میره تو همه دنیا مثلش نباشی یفتم و پیدکم موفمکی که نمیشه یه مچ میگرم بعد بهت میگم دوتا ماچ بگیر یلا بگو اول ماچ رو میگیرم بعدش میگم یلا بگو کجا چشمت رو باکن بنده حاضرم و در خدمت خوشگل ترشیده من حکمت سیاه منو مسخره میکنی حالا کاری میکنم کاری خود برای قبرستو یا کردی چی؟ ای حالا ساعت یکی بعد از نصف شبه هنوز غذاتون رو نخوردین از دهن افتاد نمیتونم اصلا اشتها ندارم بله مادرم بیشتر باشه
من واقعا مریم رو دوست دارم، یعنی همه بچه های شبانه روزی رو بیشتر از اولاد خودم دوست دارم، برای اینکه اینا محتاج محبت هم، مخصوصا مریم که این وضع براش پیش اومده. شما نگران نباشین خانم، نتیجه عکس ها و آزمایشات تا یکی دو ساعت دیگه به دست ما میرسه. ظواهر امرم که چیزی رو نشون نمیده. خواهش میکنم شما بفرمین استراحت کنید. با وجودی که میدونم از دست من کاری بر نمیاد، اما نمیتونم برم آقای دکتر. آقای دکتر خواهش میکنم بگین حال مریم چطوره. نگران نباشین، هیچ جای نگرانی نیست. یعنی منظورتون اینه که به هوش اومده؟ هنوز نه. یعنی اصلا معلوم نیست که چشه؟ تا نتیجه عکس‌ها و آزمایشات معلوم نشه اظهار نظر درست. هنوز هیچ کس نمیدونه چی به سرش اومده. تا یکی دو ساعت دیگه همه چی معلوم میشه. سلام آقای دکتر. سلام، حالتون خوبه؟ نوکر جناب آریا بنده اسکر ترقی پدر مریم هستم، ایشونم مادرشه، یعنی زن بنده. زن بنده. آقای دکتر ما خیلی نگرانیم. من نمیدونم چجوری بگم، من واقعا خودمو مقصر میدونم. خواهش میکنم بگین حالش چطوره. هیچ معلوم نیست چی به سرش اومده. من اصلا نمیدونم باید امیدی به سلامتیش داشت یا نه. خودت را مدت ها انتظار شما رو میکشید. تمام عواطف و احساسات یه مادر رو تو قلب کوچیک خودش به شما بخشیده بود. من نمیدونم تو خونه شما چی بهش گذشته بود که اونجوری شما رو ترک کرده. ببخشید خانم، آقای دکتر شما رو میخوان. مریم دخترم، خدا رو شکر که حالت خوب شد. مریم، مریم به من نگاه کن. این عمل شما ممکنه برای مریم خطرناک باشه. خواهش میکنم به من بگید، شما رو به خدا آقای دکتر بگین چی شده. اجازه بدین خانم، نظیر بیماری مریم موارد زیادی برای ما پیش اومده، شما نگران نباشین. راستی ببینم اون خانم که مریم خیال میکنه مادرشه اینجا هستن؟ بله بیرون هستن. موردی پیش اومده که امیدوارم وجود شما مؤثر باشه. مریم در اثر یک شوک عصبی یا روحی دچار یک حالت فراموشی موقتی شده. چطور بگم؟ یک حالتی که گویا اطرافیانش رو درست به یاد نمیاره. خدای من. خواهش میکنم خانم، حالا خیلی آرام و خون سرد تشریف بیارین تو. بفرمایید. نگام کن، منم مامانت. مریم، دخترم، منو نمیشناسی؟ منم مامانت، آذر. دیگه همیشه پیش من میمونی. متاسفم، ما به هیچ عنوان نمیتونیم مریم رو به شما بدیم، به خاطر اینکه شرایط شما با مقررات ما وفق نمیده. خواهش میکنم، تنها دلخوشی من مریمی، قول میدم ازش مثل دوتا چشمام نگهداری کنم. اما باید توجه داشته باشیم که یکی از اساسی ترین شرایط انتخاب اولاد اینه که زن و شوهر متفقاً باید بچه رو انتخاب کنن. شما که شوهر نداریم، پس من نمیتونم خلاف مقررات جمعیت مریم رو به دست شما بسپرم.
در حالی که من یقین دارم مریم مثل مادر شما رو دوست داره. مادر شدن منتهای آرزوی من، همیشه آرزوی داشتن بچه. تمام تار و پود وجود منو نابود کرده. حالا شما راضی نشین که من این آرزو رو با خودم به گور ببرم. آذر، حمید، خوشحالم که برگشتی. حمید، چرا همون روز اول حقیقت رو به من نگفتی؟ آخه تو فرصت ندادی. از بس که عصبانی. از گذشته حرف نزن. مملی همه چیز برام گفت. باید زندگیمونو مدیون مملی باشیم. ما زندگی شیرینی خواهیم داشت، البته با دخترمون مریم. جلو مامانی خودم برم الهی. از مالت چطوره مریم؟ بریا بابا، یه مریم اومده. بیا پایی. مریم این باباته. دیشب خواب دیدم تو بابام شدی. ممسیا تو بابام میشی؟ قربون دختر مامانم برم الهی. من یه سیام. پدرت باید صاحب ماشین باشه، صاحب زندگی باشه، اون وقت در ذهن خوشگل و قشنگم باشه. نه، من دوست دارم تو بابام بشی. من تو رو دوست دارم، تو بابام میشی؟ خیلی خوب، من باباتم. بابا چی؟ جون بابا. قربون دخترم برم الهی. پیشی من حالش خوبه؟ آره، گفت هر وقت مریمی رو دیدی از گل من ببوسش. باید ببوسم ازم. اینطوری پیشی که بلد نیست ببوسه، پیشی بلد بلیسه. حالا که بابام شدی دلم بخواد بوسی بچه ها برقص. ای به چشم، هم براتون میخونم هم براتون میرقصم، البته به شرط شما هم دست بزنیم. باشه. خوشگله ای مقصم باری برای کن. خوشگل کوچولو رو تا به من کن. خوشگلای من بزموز قندی جیگر مامانی، چرا نمیخندی؟ خوشگل ننزی تو چقدر ماهی، خوشحالیتون رو ببینم الهی. هوا امسال زودتر گرم شده، بهتر بچه ها رو زودتر بردوی تابستونی بفرستیم. خانم ببخشی، این کارت عروسی مامانمه. مبارکه دخترم، مبارکه. بشه اینجا بسه ببینم. Thank you.
که باورم نمیشه. ممل آزر رو مثل جونش دوست داشت. چطور راضی شد پا رو دل خودش بذاره؟ ببر بگرمان. خانم سیغه عقد و جاری بفرمین. ماما جون پس چرا بابا نمیاد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خانم آذر نیکمنش، آیا به بنده اجازه میدهید شما را به عقد دائمی آقای حمید جهان مخش در بیاورم؟ مامان گفتم بابا داری میره. مریم جون اون دیگه بابات نیست، پدرت اون آقاست. خانم آذر نیکمنش، نه اجازه من این رو دوست ندارم، اون بابام نیست. مامان بودنشو بابا رفت. مریم جون ساکت شو. نه مامان، حالا که تو نمیای من میرم. چرا همچین میکنی این دختری؟ داد ماما جون به بابا بگو دیگه از پیش ما نری. مریم، من از طرف خودم و همسرم سیسی جون به شما تبریک میگم. امیدوارم به پای همدیگه پیر و زمین گیر بشین. ببخشید منظورم اینه که خوشبخت بشین. شاعر میفرماد خوشا شیراز و وضع بیمثالش، خداوند را نگه دارد زمانش. حالا این شعر به اینکه چه رفتی داره اینو باید از خود سعدی بگیرید.